منم کوروش و پادشاه جهان، به شاهی من شادمان مردمان. به بابل در آمده سپاهی ز من، رها کردم این سرزمین را ز مرگ. به بابل چو وارد شدم بی نبرد، سپاه من آزار مردم نکرد. من برده داری برانداختم، به کار ستم دیده پرتاختم. کسی را نباشد به کس برتری، برابر بود مسگر و لشکری. پرستش به فرمانم آزاد شد، معابد دگر بار آباد شد. به دستور من صلح شد برقرار، که بیزار بودم من از کارزار. میان دو دریا در این سرزمین، خراجم دهد شاه و چادر نشین. ز نو ساختم شهر ویرانه را، سپس خانه دادم به آواره ها. مرا در جهان هدیه آرامش است، به گیتی شکوفایی و دانش است. چو روزی مرا عمر به پایان رسید، زمانی که جانم ز تن برکشید. نه تابوت باید مرا بر بدن، نه با مومیایی کنیدم کفن. که هر بند این پیکرم بعد از این، شود جزئی از خاک ایران زمین. که هر بند این پیکرم بعد از این، شود جزئی از خاک ایران زمین.